السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بسم الله الرحمن الرحیم. آدم علیه السلام در بهشت زندگی میکرد. الله متعال آدم علیه السلام را عالم خلق کرد. الله متعال با آدم علیه السلام امر کرد که به نزد ملائک برود و به آنها سلام بگوید. آدم علیه السلام به زبان عربی سخن میکرد که این زبان جنت است و ملائک هم با زبان عربی سخن میکنند. آدم علیه السلام به ملائک گفت السلام علیکم. ملائک جواب دادند و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. و الله متعال فرمود ای آدم، این تحیه توست و تحیه فرزندان توست که با یکدیگر وقتی ملاقات میکنند میگویند السلام علیکم. در یکم روزها الله متعال مربی و معلم بود به آدم علیه السلام، همه را تعلیم داد. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. وعلم آدم الاسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال انبئوني باسماء هؤلاء ان كنتم صادقین. و الله همه این نامها را به آدم آموخت، سپس آنها را به فرشتگان عرضه داشت و فرمود نامهای اینها را به من خبر دهید. ای ملائک، نامهای این چیزها را یا که اینها را به من خبر دهید اگر راست گویید. ابن عباس رضی الله عنه میگوید در تفسیر این آیت الله متعال با آدم علیه السلام نامهای همه چیز را تعلیم داد، یعنی همه را میدانست. هر چیزی که با انسان احتیاج دارد، هر چیزی که انسان با آن احتیاج دارد، همه اینها را میدانست. و همچنین الله متعال با آدم استفاده بردن چیزها را هم تعلیم داد، مثل آتش را چطور کند، یعنی که با چوب چی چیزها ساخته می شود و با آهن چی چیزها ساخته می شود و همه چیزی که در زندگی استعمال می شود الله متعال با او آموخت. وقتی الله متعال آدم را آفرید، ملائک با یکدیگر سخن میکردند، میگفتند اگرچه الله متعال آدم را آفریده است اما ما در نزد الله عالم و شایسته میمانیم. ولی الله متعال آدم را با علم و شایسته خلق کرد و ملائک را به سجده امر کرد. این سجده احترام بود، مثل پدر و مادر یوسف به او سجده کردند و خروا له سجدا. قالوا سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العلیم الحکیم. فرشتگان گفتند منزهی تو ای الله، ما چیز جز آنچه با ما آموخته ای نمیدانیم، تو دانای حکیمی. قال یا آدم انبئهم باسمائهم فلما انبأهم باسمائهم قال الم اقل لكم اینی اعلم غیب السماوات والارض و اعلم ما تبدون و ما کنتم تکتمون. فرمود ای آدم، آنان را از نامهایشان آگاه کن. هنگامی که آنان را یعنی ملائک را آگاه کرد، الله متعال فرمود آیا به شما نگفتم که من غیب آسمان ها و زمین را میدانم؟ یعنی آن علمی که نخفته است، پنهان است در آسمان ها و زمین، همه آنها را من میدانم. و نیز میدانم آنچه را که آشکار میکنید، یعنی آشکار است، و آنچه را که پنهان داشته اید و آنچه را که در شما پنهان است. در حدیث روایت شده است که آدم علیه السلام تا زمانی تنها در بهشت بود، یعنی در بهشت میگشت، تنها بود، تنها زندگی میکرد و خود را تنها حس کرد، برای که آدم است، انسان است، او را جفتی لازم است. یعنی انسان تنها زندگی کردن نمیتواند و انسان حتما باید جفت داشته باشد، یعنی همسر باید داشته باشد، چی مرد چی زن تنها نمیتواند. و روزی از روزها آدم علیه السلام خواب بود. الله متعال از طرف چپ او، از استخوان‌های چپش، قفس سینه‌اش، از همانجا حوا علیه السلام را خلق کرد و جای استخوان را گوشت پر کرد.
و خلق منها زوجها و خلق کرد از او همسرش را. آدم علیه السلام از خواب خیز دید در نزدش حوا علیه السلام نشسته است. از او پرسید کیستی تو؟ حوا علیه السلام گفت من زن هستم. آدم علیه السلام پرسید برای چی خلق شده ای؟ حوا علیه السلام گفت برای زندگی با تو. وقتی این ماجرا را ملائک دیدند که آدم و حوا علیهم السلام یک جا نشستند سخن میکنند، خواستند امتحان کنند آدم علیه السلام نام حوا را میداند. ملائک پرسیدند نام این چیست؟ آدم علیه السلام گفت حوا. پرسیدند برای چی حوا نامیده شده است؟ آدم علیه السلام گفت برای که الله متعال او را از چیز زنده خلق کرده است، یعنی برای همین حوا نامیده شده است. حوا علیه السلام زیباترین زن بود، بسیار زیبا بود. و اذ قلنا للملائکة اسجدوا لآدم فسجدوا الا ابلیس ابى واستكبر وكان من الكافرین. و بیاد بیاور ای پیامبر هنگامی که الله متعال به فرشتگان امر کرد، یعنی به فرشتگان الله متعال میگوید گفتم سجده کنید برای آدم، پس همگی سجده کردند جز ابلیس که اطاعت نکرد و تکبر ورزید و از کافران شد. چطور تکبر و غرور کرد ابلیس؟ گفت انا خیر منه خلقتنی من نار و خلقته من طین. من از آدم برترم، والاترم، من را از آتش خلق کرده ای و او را از گل و خاک. پس الله متعال فرمود قال فاهبط منها فما يكون لك ان تتكبر فيها فاخرج انك من الصاغرين. از آن بهش فرو آی، حق تو نیست که در آن تکبر ورزی، پس بیرون رو، بیشک تو از خار شدگانی. ابلیس اکنون دشمنی خود را آشکار کرد، به همه آشکار کرد. فقلنا یا آدم ان هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى. پس گفتیم ای آدم بیگمان این ابلیس دشمنی تو و دشمنی همسرت است، پس مبادا شما را از بهشت بیرون کند که برنج و مشقت رفتید. یعنی تا حال در بهشت هستید، مشقت و رنج نیست، مرگ نیست، خواب رفتن نیست، یعنی به بیرون رفتن نیست، یعنی قضای حاجت کردن نیست، خب مشقت را دیدن نیست. وقتی که از جنت به وسوسه ابلیس بیرون رفتید، مرگ پیدا می شود، بیماری پیدا می شود، مشقت و رنج پیدا می شود. برای همه احتیاط شوید از ابلیس، گفت دشمن شما است. پس ابلیس از الله متعال مهلت را تا روز قیامت خواست که الله متعال گفت برایت مهلت داده شد، یعنی گفت من را تا روز قیامت زنده بمان. الله متعال گفت برایت داده شد. پس ابلیس گفت من آنها را گمراه میکنم. چطوری که من به سبب آنها از جنت برآمدم، من آنها را گمراه میکنم، آنها هم نمیدراین به جنت مثل من. فوسوس الیه الشیطان. شیطان وسوسه کرد به سوی آدم. اکنون بعضی ها میگویند مثل مار شد به جنت رفت، یا که خود ابلیس رفت. در این یکان دلیل نیست. اکثریت علما میگویند وسوسه را در دل آدم و حوا علیه السلام، یعنی الله متعال قدرت داد که وسوسه را جا کرد شیطان در دل آدم و حوا علیه السلام. قال یا آدم هل ادلک علی شجرة الخلد و ملک لا یبلی. پس شیطان آدم را وسوسه کرد و گفت ای آدم آیا میخوای تو را به درخت جاودانی و زندگی که تا ابد است نشان دهم، راهنمایی کنم؟ اکنون آدم علیه السلام و حوا علیه السلام طمع کردند، یعنی گفتن زندگی تا ابد، پیر نشدن کی نمیخواهد. و در بعضی روایات هست که حوا علیه السلام با آدم گفت بیا، یعنی این سخن را گوش کنیم و زندگی جاودان میگیریم.
فاکلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وعصى آدم ربه فغوى. آنگاه آدم و حوا از آن درخت خوردند. چی درخت است، چی میوه است نمیدونیم، برای اینکه دلیلی یعنی محکم نیست. و لباس های بهشتی آنها ریخت، از تنشان افتید لباسهاشان، پس عورتاشان برایشان آشکار شد، یعنی بی لباس شدند و شروع کردند از برگ‌های درخت‌های بهشت بر خودشان می‌چسباندند. یعنی برگ‌های درخت بهشت بزرگ هستند، در اطراف خود می‌پیچاندند که شرمگاه‌های آنها پوشانده شود. و آدم پروردگارش را نافرمانی کرد، پس گمراه شد، یعنی فراموش کرد. یعنی آدم علیه السلام و حوا در بهشت لوچ نبودند، پیش از این لوچ نبودند، لباس داشتند، گرسنه نبودند. ان لك الا تجوع فيها ولا تعرى. همانا برای تو این است که در آن نه گرسنه میشوی و نه برهنه میمانی. و انک لا تطمع فيها ولا تضحى. و در آن نه تشنه میشوی و نه گرمی آفتاب را حس میکنی. یعنی جنت نعمت بزرگی است. نه اینکه قصه های بافته شده میگویند آدم و حوا علیه السلام لوچ بودند و نمیدانستند لباس چیست. یعنی به سبب نبود که ملائک در نزد آدم علیه السلام سجده کردند. بهترین مخلوق آدم است، زیباترین آدم است، با عقل ترین آدم است. ثم اجتباه ربه فتاب علیه و هدی. پس پروردگارش او را برگزید، پس توبه اش را پذیرفت و او را هدایت کرد. به او نشان داد که چطور او توبه کند، چطور او دعا کند. آدم علیه السلام گفت قال ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. آدم علیه السلام گفت پروردگارا ما به خود ستم کرده ایم و اگر ما را نیامرزی و به ما رحم نکنی از زیانگاران خواهیم بود. قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الارض مستقر ومتاع الى حين. الله متعال فرمود فرو آید، یعنی از جنت فرو آید به زمین، در حالی که بعضی از شما نسبت به بعضی دیگر دشمن خواهید بود. یعنی اکنون زندگی دنیا شروع شد، جایی که نفس است، جایی که شیطان است. اکنون دنیا جایی هست که با یکدیگر دشمنی میکنید و رنج و مشقت میبینید و امتحان شروع میشود. برای شما در زمین تا مدت معین قرارگاه خواهد بود. یعنی زمین برای شما تا مدت معین قرارگاه خواهد بود، تا مدت زندگی میکنید. پس آدم علیه السلام و حوا علیه السلام فرآمدند به زمین و الله متعال به آنها کلمات ذکر را تعلیم داد. فتلقى آدم من ربه کلمات فتاب علیه انه هو التواب الرحیم. آنگاه آدم از پروردگارش کلماتی را گرفت و الله متعال توبه او را پذیرفت، چرا که خداوند توبه پذیر و مهربان است. یعنی دعای آدم علیه السلام چی بود؟ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. چه دعای زیبایی است. آدم علیه السلام در زمین هند فرآمد، یعنی در هندوستان فرآمد، چطور که ابن عباس رضی الله عنه میگوید. و حوا علیه السلام در زمین جده، یعنی حاضره سعودی. پس آدم و حوا در جستجوی یکدیگر شدند تا اینکه با یکدیگر در عرفات واخوردند. اکنون اگر حاجی به حج بروند به عرفات میروند. همانجا را برای همین عرفات نام کردند، برای که در همانجا آدم و حوا علیه السلام واخوردند.
برای همین عرفات نامیده شده است. همین طور آدم و حوا در زمین زندگی میکردند و میدانستند چی را یعنی شکار کنند، لباس چی طور شود، چی چیزها رو یعنی بسازند، برای که آدم علیه السلام همه را میدانست و عالم این چیزها بود. امام الطبرانی رحمه الله میگوید حوا علیه السلام 20 مرتبه تولد کرد. در هر مرتبه 2 فرزند تولد میکرد، 1 تا پسر و 1 تا دختر. یکمین پسرش قابیل بود و خواهرش وضیعه، یعنی 2 تا فرزند تولد میکرد هر بار، 1 تا پسر 1 تا دختر. یکمینش قابیل و خواهرش وضیعه و بار دوم حابیل و دمیمه رو تولد کرد و همین طور 1 تا دختر 1 تا بچه تولد کرد. و همین طور فرزندان آدم علیه السلام تولد می شدند. آدم علیه السلام پیامبری زمانش بود و در زمین بغیر از آدم و فرزندانش هیچ کسی زندگی نمیکرد. یعنی فقط آدم علیه السلام و فرزندانش در روی زمین زندگی میکردند. و با پورگی آدم علیه السلام میدانست که چطور چیزها رو استعمال کند، آتش چطور میشود، خوراک چطور پخته میشود، همه اینها رو میدانست. انشاءالله تعالی دوام قصه را در نوار بعدی میشنویم. کسانی که قصه را تا آخر گوش میکنید با برادرانتان روان کنید، انشاءالله تعالی شما هم در اجر و ثواب شریک میشوید. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.